مقالات مربوط به نمونه‌های برجسته از آثار هنری موزه آقاخان در موزه لور پاریس. اگر اونایی که اینجا هستن چندین سال پیش در موزه لور دو تا نمایشگاه خیلی بزرگ سنگین، یکی درباره صفویه بود، یکی درباره موزه آقاخان، و در اینا خیلی چیزا رو نشون دادن و از چیزای خیلی جالبی که در اونجا می‌بینیم به اضافه همه چیزای دیگه مینیاتورهایی هستن که از کتاب شاهنامه شاه طهماسب که اون آقا که خرید دونه دونه میفروخت، یکی از عموی این آقاخان پرنس صدرالدین نامی در ژنو اینا رو میخره که همون که برای ریفوژی پلیتیک تو سازمان ملل بوده، اینا رو میخره برای که اینا خودشون ایرانی میدونن که به دست بمونه. بالاخره همه اینا حالا جمع شده در چیز هست. اینجا دو تا از مینیاتوراش هست، یکی کیومرث نشون میده و قویام چون اولین زاده و اولین آفریده هست که هم شاه هست و هم آدم هست و هم خیلی چیزای دیگه. یکی این هست و یکی دیگه البته خیلی هست. من دو تا شهر اینجا آوردم. یکی هم داستان فردوسی رو شنیدید که وقتی میرود به غزنه میره ببینه که فراخی و آشیدی و همه اونا تو باغ هستن و وقتی فردوسی رو میبینن حسودیشون میشه و بالاخره اینو فردوسی رو سیاه میکنن جلوی سلطان محمود و بالاخره داستان به صورت یک مینیاتور در میاد که این مینیاتور گویای همون داستانی است که فردوسی وقتی که وارد اون باغ غزنه میشه است. این هم مجموعه آثاری که هست. البته یه یک موزه خیلی بزرگ در کانادا تورنتو هست، اونایی که علاقه‌مند هستن برن اینا رو اصل چیزا رو میبینن. یکی دیگه از مقالات درباره زبان فارسی در آسیا میانه است و من چندین سال پیش یک کتابی رو منتشر کردم به نام در دری در سمرقند و بخارا. این در دری در سمرقند و بخارا بیشتر از شاعرهای زن سمرقند و بخارا و تاشکند و بالاخره ازبکستان صحبت میکنه. از اون البته ادیباش هستن اینجا. من درباره ادبیات سده 20 در ازبکستان در این کتاب صحبت میکنم، ولی اینجا دو نفر که خیلی مشهور بودن که اکنون خیلی، یکی نعمت حیات هست از سمرقند، یکی امینجان شکروف هست از بخارا. اینجا هم نمونه سه تا از این شاعر به عنوان شاعر رو آوردن که اینا هر کدومشون در کارشون خیلی استاد و در دنیا هم به عنوان شاعران فارسی گوی ازبکستان مشهورن که یکی شاهزاده سمرقندی است، یکی فریسا از سمرقند، یکی دلشاده است. این دو تا استاد، این یکی استاد دانشگاه هست، این یکی تو دبیرستان هست. اینم فکر کنم حالا توی چیز هست. آقای شاید حتما بدونم توی رادیو زمانه هست، نه؟ بله. بله آقای عزیزاده، بله آقای عزیزاده اصلا دوست ایشون هستن. بله. یکی دیگه از مقالاتی که در اینجا گفته شده، چون من زمانهای قدیم از وقتی که اول آمده بودم اینجا همیشه روز چهارشنبه بعد از ظهر میرفتم به بیبلیوتک ناسیونال بخش نسخه خطی و در نتیجه به مدت 3-4 سال همیشه هم برنامه‌ام همین بود، یعنی نسخه خطی که ایرانی بود نگاه می‌کردم. یک چیزی جالبی که اینم تو مقالش هست و چون پروفسور صادقی اینجا هستن به چشم خورد، رباعیات منسوب به، یعنی من میگم منسوب، در یک کتابی از قاسم انوار که از این فقه حروفی نسیمی قاسم انوار اینا رو همه که در قسمت قفقاز بودن و بعد آمدن، کتابی از قاسم انوار اون پاورقیاش که همینطوری نوشته شده، نوشته رباعی‌های سعدالدین حموی. سعدالدین حموی از فرقه نقشبندی ها بود و یکی از شخصیت‌های خیلی مشهور نقشبندی و نقشبندی ها خیلی خیلی مشهور بودن چون هم ادیب بودن، هم متعصب نبودن و هم مثل نجم دایه یا کسی که مرصاد العباد رو نوشت و کسی که اولین رباعی‌ها فکر کنم تو همون کتاب مرصاد العباد پیدا شد. بالاخره آدمای خیلی باز بودن. یکی از نمونه از اونها چیز هست، همین سعدالدین حموی است. وقتی که من اون چیزها رو نگاه می‌کردم، اون رباعیات نوشتم و بعد با رباعیایی که وجود داره به نام خیام منسوبه و پروفسور صادقی هم به ایشون در این نامشون در این کتاب هست و نسبت دادن، من مقایسه کردم و بالاخره می‌بینیم که بعضی از رباعیایی که از سعدالدین حموی که تقریباً 40 سال بعد از مرگ خیام میزیسته، در 47 سال فکر کنم، در
به اسم سعدالدین حموی در کتابخانه ملی هست. کتابخانه ملی پاریس، شماره 1777 سوپلمان پرسان به قول خودشون. اینجا 43 تا رباعی آمده. این 43 تا رباعی تقریبا 17 تاش انگار رباعی است که ما به اسم خیام میگیم. و البته سعدالدین حموی به عنوان رباعیگو خیلی خیلی مشهور بوده و یک کسی به نام شاه دایی شرحی بر رباعیات سعدالدین حموی نوشته. در نتیجه من فکر میکنم که لازم ما این کتاب شاه دایی رو پیدا کنیم، ببینیم که شرحی که او در همون زمان برای سعدالدین حموی نوشته چی است و در نتیجه خیلی کمک خواهد کرد که ما بتونیم طبقه‌بندی کنیم باز ریشه چیزایی که رباعی هایی که منسوب به خیامه از کجا آمده. در نتیجه سعدالدین حموی میتونه یکی از این شخصیت ها باشه و عجیب هم نیست که مثلا در سنای 25 27 40 سالگی رباعیات خیلی سنگین گفته باشه. ما بعضی وقتا میتونیم آدمایی داشته باشیم که مثل همون دختر خانمی که میرزاخانی که جناب پروفسور اشاره کردن، سن زیاد یعنی بعضی با سن کم میشه کارهای بزرگی کرد. در نتیجه یکی از کسانی که میتونه در نظر داشته باشیم برای که ببینیم رباعی ها آیا به اون مربوطه یا نه، ایشون هست. و از همه مهمتر پیدا کردن کتاب شاه دایی درباره شرحی بر رباعیات سعدالدین حموی است که اونا هم در این کتاب هست. یکی دیگه از مقالات که خیلی بزرگ هست که سرتون رو بدن میبرم به خاطر که خیلی بزرگ اینجا هست، فریاد انتظار در شعر زنان افغانستان است. اصلا من در زمان قدیم در سال 2000 فکر کنم با یک گروهی که از جمله خانم انزلچی و گروهی که با انجمن فرهنگی بودیم زمینه رو فراهم کردیم که برای دفاع از حقوق زن که این زن‌ها روشون روسری و از اون چیزایی که میدونین انداختن، همونطور که استاد بزرگمون اشاره کردن که بله اون زن ستیزی و همه این جوسا، برای که نشون میدیم که اینا آدمای حسابی هستن، اینا هم دل دارن و چیزای خوب میگن و چیزای قشنگ میگن. من مجموعه شعرشونو با هزار بدبختی تهیه کردم با نزدیک 100 تا شاعر افغانستان در تمام دنیا و تاریخ شعر زن از دارای دخت که دختر پیروز یکی از در قندوز بوده که شعر می‌سروده و ژاپنی‌ها میگن که شعر رو همین خانم به ژاپن برده که رفرانس تو کتابی که به همین به اسم چاپ کردم هست. در اونجا فهرست نزدیک 150 تا شاعر رو آوردن تا قرةالعین و بعد می‌بینیم که بیشتر شاعر زن بیشتر در هند بودن تا مثلا در شیراز. ما اگر 7 در شیراز داشتیم 42 45 تا در دهلی داشتیم. یعنی منطقه شرخیز ما در نهایت برای خانم‌ها بیشتر منطقه‌های شرقی زبان ایرانی بوده. اینجا نمونه‌هایی از این افراد که تو همین کتاب آمدن، این هیچ غیر از این خانم که کتابدار دانشگاه هرات بود و شب شعر می‌خواست درست کنه، شوهرش روزی بعدش کشتش. اسمش هست نادیه انجمن. این برای که دیگه خوب نشون بده که این مردم واقعا. برای همین اصلا من اسم خانم عکس خانم مهربانی رو نگذاشتم. اینو شعر خیلی قشنگ داره و اینجا من نمونه‌اش رو نوشتم. نیست شوقی که زبان باز کنم، از چه بخوانم؟ من که منفور زمانم، چه بخوانم؟ یعنی این خانم همون با یک افسردگی میگه ولی با همه اینا فرقی نمیکنه، اون شوهرش میکنه. سایل واحدی که یک شاعر دیگه هست میگه اینجا که منم شب است و شب بر سر شب، آیین شب و نام شب و کشور شب، آنجا که توی یعنی خب دیگه حتما به ماها میگه سرود صبح هست بلند، اینجا همه شب لشکر شب سنگر شب. یعنی میبینیم که شعرهاشون خیلی خیلی سنگینه. البته این کتاب این مقاله است به اسم فریاد انتظار. می‌خواستم من در آینه شعر اینا دشواری‌های اونا رو بگم که این دشواری فقط زنای همه کشورهای مسلمان هست. این نمونهش میتونه افغانستان باشه به خاطر که هست. یا اون خانم به فروغ کریمی اون طرف یه دانشجو پزشکی که حالا پزشک شده، اون میگه که مرا فکر کن چون اونجا دیده میشه، من اونجا نوشتم که مرا با امیدهایی که باد برده است